سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز با رومینا و سمین اومدیم اینجا فرحزاده. اومدیم یه ویدیو خوشگل آموزشی براتون ضبط کنیم که اگر یه زمانی رفتید بیرون خواستید عکاسی یا فیلم برداری کنید زیر نور خورشید، اینطوری بد نتابه نور خورشید به چهره ها، شما بتونید با یه وسایل خیلی ساده و ارزون یا حتی یه پارچه خالی سفید، بهتون یاد میدم چطوری نور پردازی کنید و اون نور روی چهره رو خوشگل بکنید که عکسای خیلی حرفه‌ای و آسی براتون در بیاد. و امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. حتما منو سابسکرایب بکنید، این تنها کاریه که شما برای من میتونید انجام بدید. امیر حیدری نقطه فوتوز، هم پیج اینستاگراممه، هم آپاراتم، هم یوتیوبم. و رومینا پیجت چیه؟ روم 32 3 تا آی. این چیزی هم که دست سمینه دفیوزره. البته این دفیوزر زیر 1 میلیون تومنه و ابعاد 60x60. همین برای ما کافیه. حالا خواستید 80x80 یا 110 هم بخرید بزرگتر، اون دیگه بستگی به خودتون داره که چقدر بخواید هزینه کنید. و البته خب این کوچولوتره دیگه، اینقدر جمع میشه. حالا من از این استفاده میکنم، اما بهتون یاد میدم اگر نخواستید هزینه بکنید از یه پارچه استفاده بکنید. همراه ما بیاید تا چند تا نکته عالی برای نورپردازی زیر نور خورشید بهتون یاد بدم. خب دوستان، اینجا نورش خیلی خوبه، فضا هم بد نیست. هنوزم عید نشده، باز این همه سرسبزه. البته خب برگ درخت‌ها در نیومده. ببینید نور خورشید مستقیم داره میتابه و روی صورت رو نگاه کنید. من توی این تصویرم نشونتون بدم. ببینید اینجا پر نوره، اینجا یه سری سایه های زشت افتاده. اینها اینجا پر از نوره، اینجا سایه های بدی افتاده. ما میخوایم یک دست‌تر کنیم این تصویر رو، این نور رو. و برای یک دست‌تر کردن ما باید سافت کنیم اصطلاحاً نور رو. حالا چطوری میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ من از دفیوزر استفاده میکنم یا پارچه. یکی از قلقاش، یعنی اولین قلق اینه، الان بهتون نشون میدم. ببینید این دفیوزرها معمولاً یه بخش طلایی رنگ داره، یه بخش سیاه داره و یک بخش سفید. این سیلورش هم میبینید یا نقره‌ای. ما برای تاباندن نور بیشتر از این نقره‌ای یا طلایی استفاده میکنیم. مثلا روی پوست رومینا این طلایی خیلی قشنگ جواب میده. ببینید اینو داخل این میذاریم، زیپشو که ببندید. خب حالا نگاه کنید. سمین بیا اینو رو بی زحمت بگیر و بتابون روی صورت. ببینید یکم نور بهتر شد. قشنگ اینطوری که بکنیم ببینید سایه تا حد زیادی محو شد و یک رنگ طلایی به چهره داد و چقدر زیبا شد. چشماش هم تقریبا پر کرد. ببینید این سمت نور خورشید خورده و اینجا نور باستابی از این دفیوزره. خب فقط این زیر لب یکم سایه داره، اینم با تغییر دادن جای دفیوزر دیدید یه ذره بهتر شد و چقدر چهره اصلا زیباتر میشه با این نور طلایی. البته اگر بخواید این رو عقب‌تر ببرید نور باستابی روی چهره کمتر میشه و شما مجبورید از دفیوزرهای بزرگتر، سایز بزرگتر استفاده بکنید تا نور بیشتری رو بتابونه. حالا شما نمیخواید دفیوزر بخرید، چیکار میکنید؟ سمینجاتو با من عوض کن. یه تیکه یونولیت شما پیدا بکنید، از این یونولیت های سفید که سفته، یا یه تیکه فیبر. شما اگر بخواید نقره‌ایشو درست کنید یا سیلورشو میتونید از این فویلای آشپزخونه رو بچسبونید روش. صاف هم نچسبونید، کج و کلش کنید. بچسبونید روش و اینطوری بگیرید یه نور خیلی خوشگل سیلور میتابونه به چهره. یا یه چیز طلایی رنگ پیدا کنید، از این ورقای طلایی رنگ پیدا کنید که باستاب نور میده، بچسبونید روی یونولیتی چیزی. اما دیگه جمع نمیشه مثل این دفیوزر کوچولو بشه بذارید توی تجهیزاتتون. ببینید این مثل یه پارچه‌ایه که ازش نور رد میشه و نمیخوام سایه کنم روی صورتو.
مگر یه مقوا میگرفتم بالا مثلا میگفتم سایه کنید، نه، میخوام نور رد بشه. ببینید به این صورت که بگیرید جلوی نور خورشید، ببینید از زمین میخوام اینو بگیره کاملا، بیا جلو، بیا اینه. خب حالا یه قلق دیگه این داره، ببینید الان بهتون نشون میدم. الان چهره رو ببینید چه تغییری کرد. حالا اگر این رو جلو بیاریم، نوری که میتابه ببینید بیشتر میشه. صمیم ببر عقب، نور کمتر شد. البته از این چیز در نیاد، نور مستقیم. خب یکی از کارا این بود، شما میتونید به جای این از یه پارچه سفید نخی استفاده بکنید، اینطوری بگیرید بالا سر سوژه‌تون. اگر نزدیک بکنید پارچه رو، دیدید تا جایی که تو کادر نیاد، این الان اومد، نور بیشتر میشه تو اون قسمتی که از اون سمت چون آفتاب داره میزنه، و اگر ببرید عقب‌تر نور کمتر میشه. پس تا جای ممکن جلو بیارید تو کادر فقط نره. پس از یه پارچه سفید به جای این دیفیوزر میتونید استفاده بکنید. خب این دومین روشی بود که زیر نور خورشید شما میتونید نور پردازی بکنید. سومین روش رو بریم تا بهتون یاد بدم. اگر دیگه هیچ کدوم از این تجهیزات همراهتون نبود حتما این کار رو انجام بدید، هیچ وسیله‌ای هم نمیخواد. آخرین روش یا ارزان‌ترین روش که نیاز به هیچ تجهیزاتی هم نداره، همه جا هم موجوده، استفاده از سایه است. زیر نور خورشید، زیر تابش مستقیم خورشید نباشید، سوژه‌تون اینطوری ببرید توی سایه که سایه هم فراوون هست دیگه، و ببینید نور مستقیم به چهره نمیخوره. حالا یه رگاهایی هست اما و این خوشگل‌ترش هم کرده، البته از لابلای این شاخه‌ها میتابه. اما اگر برید یه جایی که حالا سایه باشه خیلی خوشگل‌تر میشه، یه نور صاف یا نرمی میتابه به چهره سوژه و میتونید یه عکاسی فیلم برداری عالی داشته باشید. امیدوارم از این ویدیو خیلی خوشتون اومده باشه و نکات کاربردی رو تونسته باشم گفته باشم. فقط منو بی زحمت سابسکرایب کنید، این تنها کاریه که از دست شما برای من برمیاد. امیرحیدری.فوتوز فراموش نشه، اسم پیج من در اینستاگرام، آپارات و یوتیوب. اگر سوالی چیزی هم در مورد عکاسی، موبایل گرافی، فیلم برداری یا نورپردازی دارید حتما کامنت بکنید، من در اسرع وقت بهتون پاسخ خواهم داد یا ویدیوشو میسازم و در کانال‌های خودم قرار میدم. تا دیدار دیگه، ویدیو دیگه و آموزش دیگه، خدا نگهدار.